بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله متعال و مهربان را شکرگزار هستم که بار دیگر بر ما توفیق عمل نصیب فرمودند که همراه شما دوستان چند کلمه صحبت نمایم. البته صحبتهای من امروز راجع به توبه است. موضوع توبه کردن به درگاه الله متعال و مهربان و این که همیشه در هر حالت که هستیم باید الله پاک را شکرگزار باشیم و یاد کنیم الله. و موضوع دیگر کس که و بدانیم که الله متعال بر ما بسیار نزدیک و قریب است و اشاره گردن بندان کده برش نزدیکتر است. در مسئله توبه الله متعال در 99 نامهای اسماء الحسنای شریف که حسنا به معنای نیک که در قرآن کریم آمده و در احادیث صحیح حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم بر ما گفته شده است که بیشترین و زیادترین نامهای الله متعال بخشاینده، مهربان، توبه پذیر، اجابت کننده دعا، شنونده، بیننده، مددگار، یاری دهنده و بسیار اسمای نیک دارد. و در سوره های زیاد الله متعال بر بنده های خود خطاب میکنه و میگه که به درگاه الله اگر هرچی گناهگار هستین از حد تجاوز کرده اید توبه کنید به درگاه الله تا الله مهربان شما را ببخشد. در سوره الزمر آیت 53 الله متعال می فرماید: بسم الله الرحمن الرحیم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. میگه بگو بر بندگانم که اگر از حد تجاوز کرده بر گناه خود ناامید نشوید از رحمت الهی. هر آینه می بخشد الله پاک تمام گناهان شما را و اوست بخشاینده مهربان. اینال خطاب بر بنده الله متعال میکنه که اگر از حد تجاوز کردید به گناه خود ناامید نشوید از رحمت الله. الله می بخشد تمام گناه شما را به شرط از اینکه شما توبه کنید. توبه تو نه که توبه مثلا یک کار میکنیم توبه باز فردا پس امور آغاز کنیم شروع. مثلا یک نفر دروغگوی است، این تصمیم میگیره پیش خود که من دروغ دیگر نمیگم، همون روز توبه میکنه، صبح باز بینی کنم توبه دروغ خودش شروع کرده. اما نه، در اینجا قرآن کریم بر ما میگه که توبه کنید، توبه نصوحا در عربی به معنی صادقانه، از صدق دل، از ته قلب. وقتی که توبه کردی بگو نمیکنم نکن دیگه. توبه صادقانه از صدق دل، از ته دل. درست از بعض قصه ها بر ما درباره نصوح رسیده، اما این قصه ها درست نیست، در قرآن کریم نیست، در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست.
این کارهای بدعت است که برمون که نسو مثلا یک نفر بود که در امام رفته و با دختر پاچا تاسش مثلا دملوت یا دولش گم میشه و بازی چون مرد است و میترسه که من افشانش و گیر نمیم باز بالاخره توبه میکنه. این قصه است که کلش اشتباه است. این بدعت است، نوآوری در دین که یک چیز را کردن. و یا مثلا قصه سنگ تراش که در پشت حضرت موسی علیه السلام تهمت بستن و تمام پیغمبران معصوم است. حضرت موسی علیه السلام مثلا یک انسان ظالم استغفر الله العظیم یا تو تبارز دادن که آمدی سنگ تراشت زد و هم سفال و گلایش کتی لغت میزنه و میشه. این قصه های بدعتات که در پشت پیغمبران تمام معصوم هستند. این ضرر پیغمبران بر امتش نمیرسه، بر افراد نمیرسه. این قصه را من از کجا آوردم؟ وقتی که در دین، در قرآن کریم، در سوره المائده سوره 5 آیت 3 الله متعال می فرماید که بسم الله الرحمن الرحیم اليوم اکملت لكم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لكم الاسلام دینا. امروز بر تو تکمیل کردم دین خود را و تمام کردم نعمتهای خود را به شما و برگزیدم بر شما، انتخاب کردم دین اسلام را. وقتی که در آیات قرآن کریم میگه که من امروز تکمیل کردم دین را و حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم از طهارت تا خلافت بر شما توضیح کرده و گفته در احادیث خود، از طهارت تا خلافت هر حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم بر شما تذکر داده و گفته. پس چطور در دین یک نفر من نوآوری میکنه؟ یه چی میکنه؟ استغفرالله آیات قرآن نقص میکنه، نحی میکنه. استغفرالله قرآن بر ما شما میگه، قرآن کریم بر ما شما میگه که من دین امروز تکمیل شد. تو از کجا آمدی که تو چیزا را در دین جور میکنی؟ تو قصه را یا دیگه قصه‌ای که باز بخیر انشاءالله تعالی اگر شد در باریش گپ نزنیم. از توسی از حضرت جعفر صادق رحمت الله علیه روایت است که این کل بدعت دلاله و کل دلالت سبیل النار. هر نوآوری در دین، چی زیاد کنی، چه قصه جور کنی، چه قصه کم کنی، چی هستی، کلش گمراهی است و عاقبت هر گمراهی آتش است، جهنم است. حتی در قرآن کریم از وضو، از نماز، وقتی که قرآن میگه که بر بنده های خود الله متعال میگه که وقتی که شما اگر میخیزین بر نماز، وقتی که استقامت میورزین بر نماز استاد میشین که نماز بخونین، در سوره المائده سوره 5 آیت 6 الله متعال میفرماید که بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبین. اگر شما برمیخیزین بر نماز، بشوین روها و دستهایتان را تا آرنجها و مسح کنید سر و پاهایتان را تا بجلک پای، اشتالین ها. پس چطور اومدی تو در دین که در قرآن کریم و در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم از طهارت تا خلافت بر ما شما گفته و قرآن گفته که دین تکمیل است و از خود قصه های زیاد میکنید. پس بترسیم کسایی که در قرآن در قصه های از خود جور میکنه و درباره هر یار پیغمبر قصه از خود جور میکنه و قصه پردازی میکنه. جایتون آتش است، جایتون جهنم است. اگر در قرآن حتی از حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته که احادیث مرا
اگر مطابقت با قرآن کریم داشت قبول کنیم و اگر مطابقت با قرآن نبود دور پرتیبش. پس میم سر اصل موضوع که الله متعال مسئله ما مسئله نصوحا بود که مسئله نصوحا گفتیم که توبه کنیم، توبه از صدق دل صادقانه. الله متعال در سوره التحریم 66 آیت 8 می فرماید بسم الله الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. ای کسایی که ایمان آوردید، ای مسلمانان، توبه کنید به درگاه الله، توبه نصوحا، توبه خالصانه، توبه صادقانه، توبه از صدق دل. باشد که الله متعال ببخشد تمام گناههای شما را و شما را داخل بسازد بر او باغ‌ها و بهشت‌هایی که زیر درختان و جویبارها روان است. سبحان الله. قرآن حق است برادر دوستان، قرآن حق است. در قرآن کریم از سین و نفس تذکر داده شده که نفس اماره است که بازی اماره چند قسم است، نفس لوامه است و نفس مطمئن است. که در اینجا نفس اماره به معنی نفسی که انسان گناه میکنه، انسان خطا میکنه، وقتی که پشیمان میشه یا ملامت میکنه خدا چی می به نفس لوامه میآید. باز نفس مطمئنه نفس است که پیغمبران داره که درست است که تمام پیغمبران بشر هستند، انسان هستند، از سهو و خطا کسی خارج نیست، اما اقدر گناه های کبیره ندارن. گناه های کبیره زیاد پیغمبران معصوم هستند، پیغمبران معصوم هستند و یا نفس های مطمئنه دارن. و اماره که گفتیم در قرآن کریم و همچنین از اماره بیسو تذکر که اماره بیسو او نفس است که قلب سیاه میگرده، قلب سیاه میگرده، از همه چیز دور میشه، از قرآن، از دین، از مذهب، از الله. الله پاک نجات مورد، الله پاک به حفظ امور خود داشته باشه. در اینجا شیطان وقتی که یک بنده الله که عبادت میکنه میخواد که توبه کنه، شیطان میایه و وسوسه میکنه به این که برو توبه که برو پسانم یک چند وقت دوام ادامه بده، همین ایشونوش تکو باز نزدیک که کمک پیر شدی و باز از به اصطلاح دیده که هیچ کار نمیشه و ضعیف شدی، باز یک توبه کن. بعد بسیاری کسا میگه والا بیادر من انشالله توبه میکنیم، توبه نصوحا که وقتی که پیر شدم باز میرم بیت الله شریف، اول یک حج میکنم، بعد از حج باز یک توبه میکنم، باز میرم خلاص دیگه. خب تا صبح کسی اعتبار داره که زنده است؟ تا صبح کسی اعتبار داره که آیا من زنده هستم؟ آیا من زنده هستم؟ هیچ کس تا صبح هیچ کس اعتبار نداره که آیا تا صبح زنده است؟ آیا به مریضی ها دچار میشه؟ آیا آدم انسان میمره؟ هیچ کس بهتر از اوست که پیش از اینکه چشم از حرکت باز بانه و بفهمی کل چیزه بفهمی و گپ زده نتونی، او دیگه گپ زده نتونی، زبان بندش پیدا کنه، زبان نتونه گفته از گپ زدن بانه، بازوهای در توبه بسته میشه، بازوهای در توبه هیچ فایده نداره. پیش از این که انسان حق داره، هوش داره، صحیح سلامت است، چشمش میبینه، زبانش میگه و باهوش است، درباره الله توبه کند. در اینجا به خاطر که شیطان وسوسه میندازه بر دل انسان اینجا که آیا من الله امی توبه که کردم من قبول میکنی یا نی،
دو دله میشه. اینجا الله پاک به خاطر مطمئن شدن قلبی، به خاطر مطمئن شدن دل، الله پاک در سوره توبه، سوره 9 آیت 104 میفرماید: علم يعلم أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. چون در اینجا بسم الله الرحمن الرحیم نگفتم به خاطر که در سوره توبه بسم الله الرحمن الرحیم نامده. به احترام قرآن کریم آیت مبارک رو آغاز کردن. علم یعلم ان الله هو یقبل التوبه عن عباده. الله پاک میفرماید که آیا آگاه نمیشین؟ آیا نمیفهمین وقتی که الله متعال یک بنده به سوی الله رجوع میکنه، توبه میکنه، توبه از صدق دل، الله قبول میکنه توبهش، الله و یأخذ الصدقات، و الله میپذیره همون نظر و همون صدقه و همون خیراتی که به نام الله مهربان میکنی، الله قبول میکنه کلش، و اوس و ان الله هو التواب الرحیم، و الله مهربان است، توبه پذیر مهربان، و اوس توبه پذیر مهربان. تنها الله، ذات الله است که توبه را قبول میکنه. پس باید ما شما پیش از اینکه گفتم بازم تکرار میکنم، پیش از اینکه انسان از حالت عادی خود برای به یک مریضی سخت و جوشه، فلج شود، استروک شود، یک مریضی که گپ زده نتانه، چشمش ببینه بفهمه کلی چیزا، زبانش بسته شود، فلج شود، به یک طرف بفته، پیش از اون که هیچ چیز کنه نتانه یا مغزش از کار بفته، باید انسان توبه کنه به خاطر که تا فردا اعتبار نیست. و آمدیم بالای موضوع دیگر که موضوع دیگر عبارت از شکر کردن و یاد کردن الله است. در هر موقع، در هر زمان که هستیم و الله پاک را شکر کنیم، شکرگزار باشیم. الله بنده شاکر خود دوست داره، دوستش داره، و کسی که الله را یاد میکنه الله او را یاد میکنه و دوستش داره. در سوره لقمان آیت 12 الله متعال می فرماید: بسم الله الرحمن الرحیم و من یشکر فانما یشکر لنفسه و من کفر فان الله غنی حمید. کسی که شکر میکنه به خاطر نفع خود، به خاطر کامیابی و رستگاری خود شکر میکنه، و کسی که کفران نعمت میکنه و ناشکری میکنه، الله متعال ستودکار و بی نیاز است. اگر یک کسی در دلش میگرده که منت میگذاره که یا الله اینه ما به دربارت شکر میکنیم، نه، الله ستودکار بی نیاز است. تو اگر شکر میکنی به خود شکر میکنی. مثل که میگه السلام علیکم، سلامتی بر خود میگی، سلام سلامتی، و همچنین شکر و من یشکر، کسی که شکر میکنه بر خود. اما الله متعال بنده شاکر خوش داره. اگر تو یاد میکنی، ما رو در صحبت‌های گذشته خودم تذکر دادم که اگر الله رو 10 بار یاد کنی، الله 100 بار تو رو یاد میکنه. اگر 100 بار بگی یا الله، الله 1000 بار میگه یا بنده به مو اسمت بالای سرت حاضر است. در سوره البقره سوره 2 آیت 152 الله متعال میفرماید: بسم الله الرحمن الرحیم فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. پس یاد کنید مرا تا یاد کنم شما را، و سپاس گویید و ناسپاسی من مکنید. پس یاد کنید مرا، الله خوش میشه. پس یاد کنید مرا تا یاد کنم شما. وقتی که تو مرا یاد کنی، من تو را یاد میکنم. و سپاس گو و ناسپاسی نکن. در اینجا الله متعال در
دو قسم در این دنیا بنده های خود را چی میکنه؟ آزمایش میکنه. آزمایش و امتحان در این دنیا دو قسم است. اول قسمش چی است؟ اول قسم یک بنده خدا به شکل سختی ها و رنج ها آزمایش میده. یک نفر غریب است، مریض است، بیچاره است، بی پیسه است، هیچ چیز نداره به درگاه الله، بسیار رنج است، سر سختی ها، بسیار مشکلات از مالش و در اینجا این الله پاک ایره مورد آزمایش قرار میده که آیا بازم ناشکری میکنه یا بازم میره یا الله خودت میفهمی یا الله خودت میدانی هر چی که رضای خودت است. حتی پیغمبرها از حضرت آدم علیه السلام تا حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم یاد سختی ها و رنج ها بودن. زمانی که حضرت آدم علیه السلام در بهشت برش گفته میشه که فرود رو به زمین همراه بی هوا، وقتی که در زمین یاد میشه هم جداست یاد تا سالها و دیگه حضرت آدم علیه السلام گریان میکنه و میگه ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. پروردگارا ما ظلم کردیم بالای نفس خود، اگر تو ما را نبخشی و رحمتت بالای ما نکنی ما جمله زیانکاران میشه. این همیست که الله متعال دعای حضرت آدم علیه السلام قبول میکنه و بعد از سالهایی است که یا باز در کوه عرفات شریف یا یکی دیگر هم میبینه با هم ملاقات میکنه و حضرت آدم علیه السلام دعایش قبول. چقدر یا سختی ها و همچون حضرت نوح علیه السلام 950 سال مردم دعوت میکنه. وقتی که تیر میشن از پیش حضرت نوح علیه السلام پرزه بگو، فکایی بگو، کتی سنگ بزن، دیوانه بگو، هر چیز بگو، تا بالاخره حضرت نوح علیه السلام دعا میکنه یا پروردگارا من خواهی این قدر این بندایی که گفته ما یکی از این اسلام نمیشه باز الله متعال می کشتی بساز و کل را غرق میسازه. و همچنان حضرت ایوب علیه السلام بیمار میباشه، در بستر بیماری افتاده. همچنان حضرت ابراهیم علیه السلام، حضرت یوسف علیه السلام در چاه که بازی بلاغ چای رو برادرایش مندازه و میره در مصر چقدری در زندان و چقدر سختی ها و رنج ها رو دیده. و همچنان حضرت یونس علیه السلام در شکم ماهی میگه که لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. نیست هیچ معبودی بجز خودت یا الله، پاک هستی و مبراستی و بر نفس خود ظلم کردم، من ظالم شدم بر نفس خود، الله مرا ببر. و این همیست که دعای حضرت یونس علیه السلام که یاد میکنه الله قبول میکنه و نجاتش میده از شکم ماهی. و خود حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم در مدت 13 سال که مبارک در مکه می باشه چقدر سختی ها و رنج ها متحمل میشه از طرف کفار مکه. و در سال دهم که به سوی طایف میره و 10 روز در طایف میمونه که پیش اشراف قریش میره که برشون دعوت اسلام بره، به اسلام دعوتشون کنه. غیر از اینکه اشراف قریش قبول نمیکنه و یا تمسخر میکنه و حتی به طفلا یا میگن که بزنین حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم بزنین با سنگ و خنده کنین، چک چک میگن هیاهویی میکنن. و حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم با وجودی که یا قدر ظلم میکنن باز اون دعا میکنه یا الله میگه هدایتشون کن. سبحان الله. و این بود مسئله سختی ها. و همچنان دیگهش کس دیگه آزمایش امتحان کس در حالت آسایش، در حالت رفاه و آسایش و آرامی ها و یک نفر پیسان داره، هر چیز داره، خانه، زندگی، پیسه، حال، مال، هر چی که بویی داره و در این حالت ها الله پاک این آزمایش میکنه که آیا این بنده مرا یاد میکنه، آیا این شکر میگه، آیا این مرا نماز میخونه، توبه میکنه، چی کارا میکنه این.
چی کارازشان سر میزنه، آیا این کارا را که میکنه توبه میکنه من یاد میکنه. و این تعد نعمت الله لا توصوها و این الله لغفور رحیم. و اگر بشماریم نعمت الله را شمار کرده نتوانیم. هر آینه الله پاک است، بخشاینده مهربان. اگر ببخشید و این تعود نعمت الله لا توصوها این الله لغفور رحیم. اگر بشماریم نعمت های الله رو شمار کرده نمیتونیم. مثلا ما میندیم در مثلا سر وجود خود همین دو چشم یک چشم کار نمیکنه. اگر مثلا دو چشم ما کور شود چی میکنیم؟ اگر مگر زبان گم شود چی میکنیم؟ اگر گوش نمیداشتیم، اگر دستا قطع میدید، اگر پای قطع میدید، اگر مثلا در بین وجود ما گردا کار نمیکرد، اگر این قلب که 24 ساعت پمپ میکنه و ما چی در خواب هستیم چی در بیداری هستیم این فعالیت داره، اگر این قلب کدام نواقص پیدا کنه، اگر این ششا کار نکنه، مثلا اگر این گردا، ششها، قلب و دیگر اعضای بدن ما و شما از فعالیت بفته، چقدر سخت است، چقدر سخت است. اما باید ما شکر نعمت کنیم به می جانجوری خود. ما شما یک مطلب داریم میگه جانجوری پادشاهی است. جانجوری پادشاهی است، واقعیت است. وقتی که جانجوری پادشاهی است باید شکر کنی به درگاه الله که اینما تو صحت تو را داده. اینما تو صحت بسیار قصاص که بسیاری شکر میکنه که اگر هر چیز هستم شکر الحمدلله. اگر فقیر هستم، نادار هستم، بیکس هستم، بیچاره هستم، غریب هستم، بازم شکر صحت کامل دارم الحمدلله شکر، بازم شکر میگم. و ایز درباره آرامی ها و رفاقت. و مسئله دیگه که از دوستای عزیز، مسئله از این ما بفهمیم و باید بدانیم که الله متعال و مهربان بر ما و شما بسیار نزدیک و قریب است. ما بفهمیم که مثلا ما در کره خاکی، زمین خاکی و کره زمین کوچکی که هست، الله متعال بسیار بر ما و شما قریب و نزدیک است. حتی از شارق گردن هم که بر ما و شما نزدیک است نظر به آیات قرآن کریم. در سوره قاف، سوره 50 آیت 16 تا 18 الله متعال می فرماید: بسم الله الرحمن الرحیم ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه. به تحقیق که ما انسان را خلق کردیم و ما داناتر هستیم اگر یک وسوسه در قلب از او ایجاد بشه. یک وسوسه اگر در قلبشان میشه ما دانم. مثلا در قلب انسان ها و انسان است از وسوسه به چیزا خارج نیست. یک وسوسه در دلت ایجاد میشه که مثلا چطور میشی، کار شد نشد. انسان کل ما شما چیزا را داریم، وسوسه میکنه هر انسان، هر فرد یک وسوسه، یک تشویش، یک وسوسه کل داره. در زمین وسوسه تو الله پاک خبر داره. ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن اقرب الیه من حبل الورید. و الله پاک میگه که من شارق گردنم کده بر شما نزدیکتر است. شارق گردن که شارق گردن اگر قطعش انسان این دیگه زنده نمیمونه. از یام کده الله متعال بر ما شما نزدیک است. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. دو نگهبانی که به طرف سمت راست و چپ شیشته و حاضر است و یا دو فرشته که اعمال خوب و بد نوشته میکنه.
ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید. با مجرد که لفظ از زبانت خارج میشه، از زبانت میبرایه، نگهبانایی که در سمت راست و چپت نشته است تمام اعمالت نشته میکنه. تمام اعمالت. اگر مثلا نیکی کردی، گپ خوب گفتی، قرآن خواندی، نماز خواندی، تسبیحات گفتی، نصیحت خوب کردی، گپای خوب زدی به سمت راست، و اگر دروغ گفتی، غیبت کردی، پلانهایشون در سر یک برادر تو گرفتی و با زبان به دیگر کسا گفتی، کلش در شانه چپت است. متوجه باش. حالا ما شما در این دنیا هستیم، یک انسان جرم میکنه، یک کار میکنه، اول که میری پیش از اینکه در محکمه گپ برسه، اول تو در دفتر پلیس یا هر جای کس تو را میبره، از تحقیقات شروع میشه. مستنطق میای میشینه، تو را میشانه، سوال شروع میشه، دوستی تواز میکنه. خب مستنطق شروع میکنه سوال ها را. مستنطق یعنی کسی که سوال میکنه، توی کار چی کردی، در چه وقت بود، در کدام سال بود، در کجا بود، کل سوال ها. و یکی تو چیز گفته میره نوشته کرده میگه به دوستی. بالاخره دوستی بسته میشه، در محکمه میره. وقتی که در محکمه رسید، قاضی واز میکنه دوستی تا، قاضی دوسیه که تا میخوانه که فلانی ولد فلانی اینی کار، اینی در اینی ساعت، در اینی وقت، در اینی روز اینی عمل انجام داده، نظر به اینی یا اعدام یا به حبس یا یک جزای دیگه بالایش تعیین میشه یا براحت. اینان وقتی که ما شما در دنیا قاضی داریم، محکمه داریم، مستنطق داریم، سوال جواب، دوسیه داریم، آیا در آخرت نداریم؟ آیا در آخرت کسی نداره؟ داره. متوجه باشید. ما که در این دنیای خاکی که دروزه دنیاست، این محکمه و دوسیه و کل چیزا کنیم، از این در آخرت ما شما تو دوسیه داریم. اعمال نامه. وقتی که انسان میمونه که به اعمال نامه بسته میشه، در کجا میره؟ الله متعال در قرآن گفته یا در سجیین یا در علیین. سجیین بالاترین، علیین پایینترین. و در روز محشر وقتی که میای پیش پروردگار استاد میشی، دیگه چیز نیست، اعمال نامه در دستت است. در قرآن کریم چقدر آمده از اعمال نامه یاد کردن که انسانهای خوب به دست راستش داده میشه و انسانهای شقی و ظالم و مشرک و ملحد به دست چپش داده میشه و در پیش پروردگار میگه که تمو اعمال نامه. پس اون نیاز که اعمال نامه تو در اینجاست که نوشته کرده میگن و یا 24 ساعت آماده هستن که تو چی میکنی تا که انسان فوت میکنه. وقتی که فوت کرد اعمال نامه بسته میشه. از این خاطر در سوره زلزال الله متعال میفرماید که بسم الله الرحمن الرحیم فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. اگر به اندازه مثقال تو خوبی کرده باشی، اعمال نیکی یا پاداش نیکی تا میده، و اگر به اندازه ذره مثقال تو بدی کرده باشی، تو ضرر کرده باشی، چی میکنی؟ جزای تا میده. نظر به چیز؟ اعمال نامه است پیش الله پاک. اعمال نامه است در دستت است پیش الله. وقتی که میری اعمال نامه تا باز میکنی، الله متعال قاضی است و جلسات قضاوت میکنه، میگه خب که تو چی کردی در دنیاهای بنده. این همیست که بگه که راست و چپ چیشته یه اعمال نامه است دیگه. و ما بفهمیم که الله پاک بسیار نزدیک است بر ما. در سوره البقره سوره دوم آیت 186 الله متعال میفرماید بسم الله الرحمن الرحیم و اذا سألك عبادی عنی فعنی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعان فلیستجیبوا لی وليؤمنوا بی لعلهم یرشدون. قل در عربی بگو مانا میتن، بگو
قل هو الله احد، بگو که الله یکتاست. در اینجا نمیگه قل، در اینجا میگه و اذا سألک، اگر بندای من از درباره نزدیکی و دوری من از تو سوال میکنن، درباره نزدیکی و دوری من از تو سوال میکنن، من بر آنها بسیار قریب هستم، بسیار نزدیک هستم، اجابت کننده دعاستم، به شرط آنکه پیرو قرآن شوند و پیغمبر ما قبول کنند و چی شوند و بر من ایمان بیارند و الله تا که شوند رستگار و کامیاب. پس ما شما بفهمیم که الله نزدیک است و همیشه به درگاه الله توبه کنیم و مغفرت بخواهیم ازش. درست است که همه بندای الله گناهگار است و یگانه چانس که است بر انسان ها توبه کردن به درگاه الله متعال است. توبه کنیم، توبه نصوحا، توبه صادقانه، توبه از صدق دل و همچنان شکر کنیم در هر حالت که هستیم. اگر صحت هستیم، اگر مریض هستیم، یاد کنیم الله را و الله ما را یاد میکنه و شکر بگوییم، ناشکری نکنیم و این را بفهمیم که الله نزدیک است و بترسیم و مراقب باشیم که دو نگهبان که هست متوجه باش که اعمال بد و خوبی تا نوشته میکنه در اعمال نامه، متوجه باش که دوسیه تا نوشته کده میره تا که زنده هستی در دنیا، وقتی که از دنیا نمیره دوسیه بسته میشه. متوجه باش که ما شما دوسیه داریم و متوجه باشیم که دوستی ما انشالله به اعمال نیک، اعمال نیک نوشته شود، اعمال نیک و خوبی های ما زیادتر باشه از کارهای بد و کارهای زشت، ضرر به نگاه رساندن. دنیا هیچ چیز نیست، دروزه دنیاست. هیچ کس ما شما یک مطلب داره که میگه تخت به سلیمان و گنج به قارون نمون. ببینید که دمی مملکت ما چقدر کسا آمدن، چی کارهایی شد، چی کارهایی کردن، آخر چی زیر خاک هستن. همین کلی زیر خاک است. اگر ظلم کردن، اگر خوب کردن، اگر بد کردن، همه زیر خاک است. فعلا هست یا نیست خودتان قضاوت کنید. هیچ کس در این دنیا پایدار نیست. کل نفس ذائقة الموت، تمام نفس ها چشنده مرگ است. هیچ کس از مرگ رهایی نداره. پس بفهمیم که الله متعال بر ما شما نزدیک است و اینمی بود که ما همراه شما صحبت کنیم و انشالله تعالی دعا میکنیم که تمام ما را انشالله الله متعال الهی اعمال خوب بده، الهی ما را هدایت کند برای نیک، برای خوب. اقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.